سلام، مهدیه نوری هستم و میخوایم قسمت اول از کتاب کار درس 11 American Headway Starter رو با هم حل کنیم. اگر هنوز خود درس 11 رو ندیدین از لینک بالا اول اون درس رو ببینید، بعد بیاین تا کتاب کارش رو با هم حل بکنیم. توی درس 11 یاد گرفتیم چطور راجع به تواناییامون با can و can't صحبت کنیم. حالا تمرین یک ازمون میخواد که با استفاده از تصاویری که داریم و ترکیبایی که توی باکس بهمون داده شده جملات مربوط به این افراد رو کامل کنیم. ویدیو رو برای یه چند ثانیه متوقف کنید، جمله ها رو کامل کنید، بیایم با هم جوابا رو چک کنیم. Number 1. Laura can cook. یعنی لارا میتونه آشپزی کنه. 2. Rachel can speak Spanish. ریچل میتونه اسپانیایی صحبت کنه. 3. Sam can walk. سم میتونه راه بره. 4. Anna can ride a horse. آنا میتونه اسب برونه. 5. Michelle can ski. میشل میتونه اسکی کنه. 6. Andy can play the guitar. اندی میتونه گیتار بزنه. 7. Tony can run fast. تونی میتونه خیلی سریع بدوه. 8. Grace can sing. گریس میتونه آواز بخونه. And 9. Luca can ride a motorcycle. لوکا میتونه موتورسیکلت برونه. توی درس 11 خیلی تاکید کردیم که بعد از can و can't حتما فعلمون رو به شکل ساده استفاده میکنیم. مثلا برای میشل نمیگیم میشل can skiing. هیچ وقت نمیتونیم بعد از can از ing یا از تو یا هر چیز دیگه استفاده کنیم و گفتیم خود فعل can رو هم برای همه فاعل ها به یک شکل ساده استفاده میکنیم. تمرین 2 ازتون میخواد که یک سری جمله بنویسید با وصل کردن ترکیبات در ستون A, B و C. مثلا خودش به عنوان مثال گفته a farmer یک کشاورز can drive میتونه رانندگی کنه a tractor در واقع یک کشاورز میتونه با یه تراکتور رانندگی کنه. حالا شما ویدیو رو برای چند ثانیه متوقف کنید، جملات رو کامل کنید، بیایم با هم جوابامون رو چک کنیم. An interpreter can speak several languages. یه مترجم میتونه چندین زبان رو صحبت کنه. A pilot can fly a plane. یه خلبان میتونه با یک هواپیما پرواز کنه. An architect can draw buildings. یک آرشیتکت میتونه ساختمون‌هایی رو طراحی کنه. A chef can cook delicious food. یک آشپز میتونه غذاهای خوشمزه بپزه. A computer programmer can write software. یک برنامه‌نویس کامپیوتر میتونه نرم افزار بنویسه. بریم سراغ اشکال سوالی و جوابای کوتاه. Ask John questions and answer them. میگه از جان که عکسش رو اینجا میبینید سوال بپرسید و به اون سوال رو جواب بدید. قرارم هست که جواب کوتاه بدیم. Why means can, N means can't. هر جا why دیدین یعنی میتونه، N دیدین یعنی نمیتونه. مثلا Number 1. Can you play the piano, John? Yes, I can. ویدیو رو برای چند ثانیه متوقف کنید، سوالا رو بسازید، بهشون جواب کوتاه بدین، بیاین جوابامون رو با هم چک کنیم. Number 2. Can you ride a horse, John? No, I can't. 3. Can you speak Spanish? Yes, I can. 4. Can you dance? Yes, I can. Number 5. Can you play chess, John? No, I can't.
و حالا میخوایم بریم سراغ شکل منفی. گفتیم کافیه به can not اضافه کنیم و اونو تبدیل به cannot یا شکل کوتاهش can't بکنیم و جمله منفی باهاش بسازیم. حالا گفته برای تمرین‌های 1 تا 6 جملات منفی بسازید. Write negative sentences. For example, number 1. Bob Korean. گفته باب کره‌ای. میخوایم بگیم باب نمیتونه کره‌ای صحبت کنه. میگیم Bob can't speak Korean. ویدیو رو متوقف کنید، تمرین رو حل کنید، بیاین جوابا رو چک کنیم. Two. Sam can't ski. 3. You can't play the piano. 4. He can't write in English. 5. We can't draw. 6. They can't play soccer. بریم سراغ تمرین pronunciation یا همون تلفظ. Notice the difference in stress when the sentence is affirmative or negative. بهتون میگه به استرس جمله، یعنی اون بخشی از جمله که با فشار بیشتری تلفظ میشه، توی جملات منفی و مثبت توجه کنید. این جمله ها رو گوش بدید، بعد از هر کدوم تکرار کنید. Unit 11, Exercise 5, Part 1. I can dance. Can. I can't sing. Can't. حالا برای پارت بعدی میگه listen and choose what you hear. Can or can't. میگه گوش بدید و اون چیزی رو که میشنوید انتخاب کنید. بگید can رو میشنوید یا can't رو. تمرین رو کامل کنید. بیاین با هم جوابا رو چک میکنیم. Unit 11, Exercise 5, Part 2. 1. I can play the guitar a little. 2. My sister can't cook at all. 3. We can speak Spanish pretty well. 4. I can't understand a word she says. 5. I can't see you on Thursday. Sorry, I'm busy. 6. Arthur can dance really well. 7. We can't go shopping. We don't have any money. 8. You can all come to my apartment. 1. I can play the guitar a little. من میتونم یه کوچولو پیانو بزنم. 2. My sister can't cook at all. خواهر من اصلاً نمیتونه آشپزی کنه. 3. We can speak Spanish pretty well. ما میتونیم اسپانیایی رو تقریباً خوب صحبت کنیم. 4. I can't understand a word she says. من حتی یک کلمه از حرفایی که اون میزنه نمیفهمم. 5. I can't see you on Thursday. Sorry, I'm busy. من نمیتونم پنجشنبه ببینمت. ببخشید من مشغولم. 6. Arthur can dance really well. آرتور میتونه عالی برقصه. 7. We can't go shopping. We don't have any money. ما نمیتونیم بریم خرید. هیچ پولی نداریم. 8. You can all come to my apartment. شما همتون میتونین بیاین به آپارتمان من. اما توی درس 11 خیلی راجع به قیدها صحبت کردیم. گفتیم میتونیم با اضافه کردن ly به یه سری صفتها قید بسازیم و بهشون گفتیم قیدهای با قاعده regular adverbs. و حالا یه سری قیدهای بی قاعده‌ای داریم که مثل صفت good میگیم well یا برای fast همون fast رو میگیم. اما یه سری قیدهای هم یاد گرفتیم که گفتیم به درد استفاده با can و can't میخورن، مثل very well, really well, pretty well, a little, at all و fluently. لیسنینگ رو گوش بدید، جملات رو با قیودی که میشنوید کامل کنید. Unit 11, Exercise 6. 1. I can speak French pretty well. 2. My parents can speak Chinese fluently. 3.
I can use a computer a little. 4. I can't use an Apple computer at all. 5. My sister and I can play soccer very well. 6. We can ski really well. 1. I can speak French pretty well. من تقریبا خوب میتونم فرانسوی صحبت کنم. 2. My parents can speak Chinese fluently. پدر و مادر من میتونن چینی رو خیلی روون صحبت کنن. 3. I can use a computer a little. یکم میتونم از کامپیوتر استفاده کنم. 4. I can't use an Apple computer at all. از کامپیوتر اپل اصلا نمیتونم استفاده کنم. 5. My sister and I can play soccer very well. خواهرم و من میتونیم خیلی خوب فوتبال بازی کنیم. 6. We can ski really well. ما میتونیم خیلی عالی اسکی کنیم. اما توی درس 11 یاد گرفتیم که از can میتونیم برای request یعنی درخواست و offer یعنی پیشنهادم استفاده کنیم. با سوالایی مثل can I، آیا من میتونم، یا can you، تو میتونی. حالا میخوایم تمرین 7 و 8 رو همزمان با هم انجام بدیم. یه لاین، یه جمله از تمرین 7 رو با یه جمله از تمرین 8 میخوایم با هر کدوم از این عکس‌ها مچ کنیم. برای مثال can I have a coffee please؟ میتونم یه قهوه داشته باشم؟ Sure. For here or to go. اینجا میخوان یا میخوایم ببرین؟ ویدیو رو یه چند ثانیه متوقف کنید، برای تصاویر 2، 3، 4 جملات رو کامل کنید. بیاین جوابامون رو با هم چک میکنیم. 2. Can you open the door for me please؟ میشه در رو برام لطفاً باز کنی؟ No problem. Do you want me to carry something for you? مشکلی نداره. میخواین کمکتون کنم اینا رو حمل کنین؟ 3. Can you turn your music down please؟ میشه صدای موسیقی تو کم کنی لطفاً؟ I'm sorry. I didn't know it was so loud. ببخشید نمیدونستم اینقدر صداش بلنده. 4. Can you pass the salt and pepper please؟ میشه لطفاً نمک و فلفل رو بدی؟ Of course. Here you go. البته بفرمایید. رسیدیم به پایان بخش اول از کتاب کار درس 11. برای دیدن بخش دوم روی این ویدیو کلیک کنید.